اینجا دانشگاه هنر آرتس هلند، خوش اومدین. موقع خیلی حس تازه و غریبی داشتم. فضای دانشگاهمون معماریش یه جور خاصیه، به این دلیل که اینجا قبلن امروز اواسط مارچ 2024ه، الان ساعت نزدیک 5 بعد از ظهره و تقریبا همه کلاساشون تموم شده و دارن میرن. دانشگاه خلوت شده، به خاطر همین گفتم موقع خوبیه که بیام دانشگاه رو بهتون نشون بدم، یه تور دانشگاه گردی داشته باشیم با هم که با مزه از شما هم ببینین. اینجا میشه ورودی اصلی دانشگاه، ولی خب فقط یه راه نداریم واسه ورود. همینطور که میبینید اینجا اصل ساختمون یه حالت مثلثه که من الان از اینجا وارد شدم، بعد این یه تیکه الهاقی داره، بعد تو ساختمونم این سمت داره، بیرون که از این ور خارج میشیم بهتون نشون میدم. الان از اینجا که وارد شدیم، از این ور اگر برم یه راه روه، از اون ورم برم اون ور میتونم برم یه راه رو، از اینجا اگر نشون بدم تا ساختمان مثلثیه که اونجا نقشه‌شو دیدین و هر کدوم دو سه طبقه هست. اینجا کلن دانشگاه هنره که بیشتر کلاس ها مربوط به لیسانسه، حالا من خودم دارم مستر میخونم ولی اکثریت دانشگاه لیسانسن و به زبان هلندیه، دانشجو همه هلندیه. دانشگاه آرتس کلا 3 تا شعبه داره توی هلند، توی 3 تا شهر مختلف، که من الان اینجا توی شهر زوله دارم درس میخونم که قسمت موسیقیش هم یه ساختمان دیگه است. تو شهرهای دیگه هم دانشگاه یا رشته های دیگر رو داره یا مثلا گرایش های دیگه موزیک مثلا تو شهرهای دیگه هستن، تو شهر انسخده و آرنهم. امروز هم آفتاب در اومده، خیلی خوبه. اینجا مثلا گرافیکه، کارگاه گرافیک، که حالا من خیلی نمیتونم وارد کلاس ها بشم که نمیدونم توشون چه خبره، ولی میتونم یه حدود نشون بدم. البته که کلن اینجا برای همه آزاده، ما هم میتونیم بیایم از اینجا استفاده کنیم هر چیزی که بخوایم، برای گرافیک، برای صحافی کتاب و مثلا کارگاه آموزشی هم داشتیم برای صحافی کتاب و استفاده از کارگاه گرافیک. اینجا یه بخش سنترال دانشگاه میشه که بخش عمومیه، همه میان که این پله ها هست واسه استراحت بچه ها دوره هم جمع بشن یا اگر برنامه باشه اینجا ارائه باشه، میتینگ باشه اینجا برگزار میشه و غذاخوری هم اینجاست. ساعت های ناهار اینجا خیلی شلوغ میشه اینطوری. اینجا فضای غذاخوریه که الان میگم ساعت نزدیک 5 و تعطیله. پارسال که من اومده بودم این شکلی نبود، یه فضای باز، یه تیکه بود که میسندلی وسطش گذاشته بودم، ولی بعد اومدن دیزاینش کردن، این پله چوبی ها رو گذاشتن و مثلا اینجا های سری فضاهای متفاوته، مثلا حالا اونجا ذره شخصی و آرون تر، اینجا ذره مرکزی تر و اینا درست کردن. پشت کاناله و مردم رد میشن مثلا با سگاشون بیرونن، ما ها اینجاییم، با مزه است. بعد از اینجا میتونیم وارد حیات بشیم. قفله. حالا از اینجا نشون میدم که هوا که خوب میشه تابستون و اینا هم باز دوباره خیلی بچه ها میرن بیرون، مثلا اونجا صندلی و اینا هست که دوره هم بشینن یا حالا یه برنامه باشه. اینا هم 3 تا کانتینر بهش میگن، چی بهش میگن، این فضاهای این شکلیه که توش مثلا باز برای کارهای هنری و گالری و مثلا اگه برنامه باشه و اینا بچه ها از این استفاده میکنن به عنوان فضای مثلا تاریک، حالا هر کی بسته به کارش و ارائهش و اینا رشته های مختلف از این فضاها میتونن بوک کنن و استفاده کنن. توی جاهای مختلف دانشگاه هم اینجوری دستگاه قهوه ساز داریم، آب و چای و
شکر و اینا. حالا اینجا الان یه دونه مایکروفر و یه دونه یخچال هم هستش برای استفاده. و کلن هم تو سال جدید قانونی اومده که برای همه شرکت ها و دانشگاه ها و اینا لیوانای یه بار مصرف و همه رو جمع کردن. قبلا اینجا برای کنار همه دستگاه های قهوه ساز و اینا لیوانای یه بار مصرف بود، ولی همه رو جمع کردن. به خاطر همین هر کی باید کاپ خودش رو داشته باشه. دانشگاه ما هم از این کاپ ها مخصوص مثلا درست کرد به همه دانشجو داده که هر کی میخواد از اینا استفاده کنه. اگر هم کسی نداشته باشه بخواد بخره باید یه یورو بده. اینها نمونه کاپی که قبلا اینجا بود الان دیگه جمع کردن. اینجا نمیدونم چیه، با مزه است. حالا همه چی به زبون هلندی داچه، ولی اتفاقای اینتراکتیوی میافته دیگه. نمیدونم اینا چیه، ماژیک گذاشتن که یکی نوت بنویسه و اینا. بریم قسمت بعدی. اینجا که بریم وارد بخش دیگه میشیم. نمیدونم دقیقا اینا رشته هاشون چیه. خب اینا همه کلاسه. آها، اینا رشته هاشون گرافیکه. بعد میرسیم به یه رأس مثلث که اونور بودم من الان حیاتو. از اینجا پله میخوره بالا، از اینجا هم اون راهرویی که میخوره به نقطه اول ورودی اصلی اونجا بودیم. رفتیم اینجا چرخیدیم اومدیم. حالا من از اینجا میرم طبقه بالا رو نشونتون بدم. این قسمت به بخش تئاتر و مدیا نزدیک میشیم. منم دقیق نمیدونم هر قسمتی مربوط به چه کلاس و چه رشته ایه. بچه های تئاتر معمولا اینجا جمع میشن. الان رسیدیم به بالای این پله چوبیا. ببین من از اون پایین اومدم، از اینجا میشه رفت پایین. حالا میام اینجا. اینجا هم قسمت مهم دانشگاه، یکی از قسمت های مهم دانشگاهی که کتابخونه است. این گوشه مثلث میشه کتاب. فضاهایی که مرد بچه ها میتونن بیان بشینن درس بخونن کارشونو بکنن و خب آروم ساکته. اینجا هم با مزه است. این جعبه خرطیست، یعنی مجانیه. کتابایی که این توها رو میتونید وردن استفاده کنید. الان یه چی توش نیست ولی خیلی وقتا توش پره. من تا حالا چند تا کتاب خوب معماری از توش برداشتم. آرشیو و مجله ها. دوباره هم اینجا فضای نشستن و ایناست. از این کامپیوتر ها میشه استفاده کنیم برای اینکه سرچ کنیم یک کتابی. و اینجا هم بخش معماریه که اینجا هم ما زیاد میایم برای رشتمون. این قسمت کتابخونه رو من خیلی دوست دارم. گاهی میام به سر میزنم چون قسمت گرافیکه و خیلی چیزای متفاوت و جالبی توشه. مثلا کتابای خاص، صحافیای خاص. الان این نمیدونم چیه، من نایده بودم. کتابه اینجوری تا شده، دوم داره،
سیدی فیلم و اینا هم هست، هر چیزایی به جالب هنری میشه پیدا کرد. این پشتم کتابای عکاسیه و اینا رو هم خیلی دوست دارم، گاهی میام نگاه میکنم توش، خیلی میشه عکسای قشنگی پیدا کرد حتی واسه کارم. همین، بریم قسمت بعد. مثل اینکه به بچه های نقاشی نزدیک میشیم. حالا تا بخوام به قسمت بعدی برسم، دوربین رو برگردونم نشون بدم، این توضیح رو بدم که نمیدونم، شاید هم احساس کرده باشیم تا الان، فضای دانشگاهمون معماریش یه جور خاصیه، به این دلیل که اینجا قبلا بیمارستان بوده، اسمش هم سوفیا هاسپیتال بوده، همون کتابش خورده زیکناوس میشه هاسپیتال. اینجا دوباره قسمت بعدی، مثلا یه آبدارخونه طوره که دوباره کافی ماشین هست و ظرفشویی و پرینتر، خیلی بی ربط. حالا بالکن واسه هوای خوب و این قسمت خیلی اینا با مزن. اینجا قسمت بچه های معماریه، گفتم دیگه همه هم لیسانسن تو این ساختمون، اکثرا لیسانسن. یکی از پروژه های مهم بچه های البته اینجا لیسانسش هم معماری داخلیه، یکی از پروژه های اصلی بچه ها تو فاینالشون فکر میکنم ساختن صندلیه. اینجا ممکنه خیلی اینا صندلی زیاد ببینیم. اینجا یه عالمه ماکته کار بچه های لیسانس معماری. این هم نقشه اینجاست، نقشه این شهر، خیلی خوشگله. این دورش کانال آب مثل ستاره است و مرکز شهر اینجاست. دوباره حیات، این پلایی که ازش اومده بودم بالا اون دفعه. خب اینجا طبقه بالا دیگه زیر شیروانیه که این قسمتش چیزی نیست. اینجا قسمت تئاتره، همینطور که میبینید اینجا هم وسایل مثلا قابل استفاده واسه صحنه و لباس و ایناست. اینجا یه سالن نمایشه، یه بلک باکس کوچیکه این تو. اینم یه سالونه بلک باکس دیگه هست، اینا هم برای تمرینه. یادم پارسال که تازه اومده بودم تو دانشگاه، اومدم همه اینجاها رو طبقه ها رو گشتم، بعد به این تیکه که رسیده بودم خیلی ذوق کردم، چون دیدم که تئاتر، همه عکسای تئاتر و اینا، بعد اون موقع پیانو هم اینجا گذاشته بودن، خیلی حس خوبی بود که اومدم یه پیانو رندوم مثلا دانشگاه بود نشستم تمرین کردم. یادش بخیر، موقع خیلی حس
تازه و غریبی داشتم. ته این راه رو هم میرسه به سالن اصلی بلک باکس اینجا که حالا عکسش نیست، کامل بستنش، ولی توش کامل یه سالن بلک باکس خوبه که من توش اجرام رفتم دیدم اجرای دانشجویی. رسیدیم به قسمت بعدی که دوباره نمیدونم این رشتهشون چیه. آهان، illustration design. نمیدونم دقیقا این که یکی از کارکناست. دوباره برگشتم دم نقشه بگم که الان این سزل رو رفتیم دو طبقه شو دیدیم، حالا الان میخوام وارد این قسمت بشم که کارگاه های ساخت اونجاست و بعد میریم توی ساختمان ال. کارگاه سرامیک اینجا، کار با گل. اینجا کارگاه نقاشیه، چون قبلا دیده بودمش میدونستم توش چه خبره. جالب آقا، این طبقه این چیزه نبود، نیم طبقه رو تازه زدن، اینجور تغییر داد. اینجا شبیه آتلیه های خودمون شد، آتلیه 56 دانشگاه تهران. کارگاه نقاشی بود. های اینجا که این در رو بست، کوره پخت سفال و اینا بود. اینجا سه تا کارگاه داریم ما. اینجا کارگاه پلاستیکه که حالا درش بسته است، ولی ابزارهای مختلف تخصصی کار با پلاستیکه. اینجا کارگاه چوبه و اونورم کارگاه متال. اینجا همه چی خیلی تخصصی برای کار با چوبه. اینجا هم انبار متریال هست، متال و انواع تیکه ها و صفحه های چوب. قیمتاش هم اینجا خورده، میتونیم استفاده کنیم. و مثلا اینجا هم جعبه چیزای بی خودیه، اگه از اینجا برداریم لازم نیست پول بدیم، اضافه ها رو میزن اینجا، میتونی بعد کار خودت تیکه چوب برداری. واقعا امکاناتی که اینجا هست خیلی خوبه برای هنر. این کلن هر کاری که بخوای بکنی، کارگاه هایی که اینجا هست حتی میتونی برای استفاده شخصیت هم استفاده کنید، دیگه لازم نیست حتما برای کار دانشگاه باشه. بعدم هم همه رو آموزش میدن، یعنی ما خودمون کلاس هم داشتیم بابت آموزشش، هر کار دیگه هم بخوایم بکنیم خودشون بالا سرمون کمک میکنن. خب بریم به سمت ساختمان بعدی، ساختمان ال. خب اینجا میشه پشت دانشگاه، اینجا پارکینگ دوچرخه هاست و این پشت هم یه جوری میشه حیات باز پشتی دانشگاه. و اون ساختمون، ساختمون ال یا لبه که کلاسای ما معمولا اون داره. همونطور که گفتم توی اون ساختمون اصلی هایی که اونور بودیم مثلثیه، بیشتر همه کلاسای لیسانس بود،
ولی ما که مستر معماری داخلیم، کلاسامون توی این ساختمون ال برگزار میشه. یه چیزای دیگه هم این توی این ساختمون هست، یه سری پرینتر و دستگاه‌های چاپ اسپشیال و خاص و اینا اینجاست و استودیوی عکاسی توی این ساختمونه. به خاطر همین چون یه عالم دستگاه‌ها و امکانات گرون توی این ساختمون هست، حالا علاوه بر کلاسای ما، ورودی این ساختمون کلید داره و ما کلید داریم، هر کسی نمیتونه وارد بشه به خاطر امنیت. بریم ببینیم تو ساختمون خودمون چه خبره. اینطوری باز میکنیم و همراهید. خیلی خوش اومدین، خوش اومدین. این قسمت میشه کارپوریگل، اسم مستر معماری داخلیه. از این برگه بریم. این کار منه بچه ها، ترم سه من اینو ارائه دادم. لاکر داریم، اینجا استودیوی سال اولی هاست، اینجا آشپزخونه مونه. حالا دور هم جمع بشیم جلسه داشته باشیم یا موقع نهار و اینا، قهوه ساز و یخچال و ظرفشویی و ظرف و مایکروفر داریم و اینا همه کارهای بچه هاست. این بر اون بر پشتش انتخاب کردیم و دیگه اون شده کلا فضای شخصی هر کسی، هر کی هر چی داشته باشه، هر جور بخواد اونجا رو استفاده میکنه، دیزاین میکنه. اینجا اتاقیه که تلویزیون هست و پلی‌استیشن بعضی میشن بازی میکنن و دوباره دستگاه قهوه ساز و آب و اینا. اینجا یه پیانو داریم، گاهی من میزنم گاهی کسای دیگه هر کی بلد باشه میزنه. اینجا اتاقیه که میتونیم ازش هر چیز الکترونیکی که میخوایم قرض بگیریم. حالا الان بسته سال به خاطر این چیزا داشت که کلید داریم، چون اینا همه ابزارالات گرون قیمته. اینجا میره زیر زمین که دوباره زیر زمین هم یه فضاییه که توش کار میکنیم و اینا، خیلی چیز عجیبی نیست. نه من برای کارم گذاشتم اینجا، اگه رد میشه بازی کنه. اینجا کلاسیه که برو کامپیوتره، همه مکن برای آموزش های مختلف. و اینجا هم یک کلاس درس چطوری داریم. آسانسور هم میتونیم برای بالکن بردن و وسایلمون استفاده کنیم اگه کاری داشته باشیم. بریم طبقه بالا ببینیم دیگه چه خبره. گفتم پرینتر و استودیوی عکاسی و اینا همه بالاست. دیتیل های بامزه دانشگاه هنر، دیتیل های بامزه. اینجا دوباره کلاس درس پر آیمک. اینجا استودیوی عکاسی که خب درش بسته است، نمیتونم نشون بدم، ولی اینجا مثلا این واسه عکاسی پروداکت لایت میتونیم ازش استفاده کنیم. اینجا هم باز پر کامپیوتر. کلی دلیل که باید اینجا قفل داشته باشه، هر کسی نتونه وارد بشه، خیلی گرونه. از این سمت که بریم، اینجا هم دوباره یه سری دستگاه واسه یه صحافی کتاب و کات و برش و سنجور چیزا داریم. بازم کامپیوتر و اینجا دستگاه پرینتر.
این پرینتر معمولیه که تو یکی ساختمونم چند تا ازش بود، ولی پرینتر اصلی اسپشیال اینه که از اون برم هر کی کار داشته باشه میاد اینجا، مثلا روی با کاغذهای مختلف، سایزهای مختلف، گلاسه و جنسهای مختلف میشه کار کرد. با این کامپیوترها از اینا میتونیم استفاده کنیم و اینجا هم انبار یا مغازه متریال های پرینته، انواع و اقسام کاغذها برای پرینت اینجایی که یه ساعتهای مشخصی باز اگه بخوای باید بیای بخری و اینم لیست قیمت هاشه. بذارین اینم جالبه الان بهتون قیمت بدم، قیمت دانشجویی. آها، 170 270 گرم 1 یورو، گرونترینش 170 400 گرمه که 3 یورو 30 سنت حدود قیمت. آها، البته برای پرینت این پرینترهایی که استفاده میکنیم برای آ4 سیاه‌سفید 15 سنته، رنگی 30 سنته، کلن خیلی هزینهش بالا نمیشه. بعد ما هم اینجا کلی چیز برای پرینت کردن داریم همیشه دیگه، کارامون و ارائه ها و اینا. بعد این کلید ورودی هم که به همون دادن در واقع پینیه که وصل میشه به اکانتمون شخصیه، بعد توی اینو شارژ میکنیم. بعد برای دستگاه های قهوه ساز و پرینتر هم از همین استفاده میکنیم. اتفاقا الان دارم میرم بیرون، اینجا رو ببینید، دم ورودی که اومدیم اینجا دستگاهی واسه شارژ این، اینو میزنیم وارد اکانت من میشه. الان من 4 یورو توی پینم دارم، میتونم بر پرینتر و قهوه رو ازش استفاده کنم، اگه بخوام از اینجا میتونم شارژش کنم. بریم بیرون. نشون ندادم محل پارک دوچرخه ها برای این ساختمونه دیگه، الان همه رفتن، فقط 3 نفر تو این ساختمون بودن. این خونه ها هم مسکونی هن، خیلی بامزه است. اینجا چند تا خونه های مسکونیه که مثلا هوا خوب باشه با بچه هاشون میان بیرون اینجا بازی میکنن و اینجا ماییم، و اینجا مثلا یه آتلیه است، اونجا بقیه دانشگان. اینم فکر میکنم یه خانه سالمندانه، همیشه میبینیم پایینش مثلا خانمای سندار و آقاها اینا مثلا با صندلی چرخ دارن، و اونجا هم اون ساختمون مدرسه دبیرستان و ایناست. کلا محله محله بامزه ایه. اینم از این به طور خلاصه کل دانشگاهمون نشون دادم. خودم خیلی دوست دارم فضاشو، برام جالبه اینکه رشته های مختلف هنری رو میتونم ببینم. حالا گفتم ساختمون موسیقی هم اینجا نیستش، به سمت مرکز شهره، چون اونا یه ساختمون کلیسا رو تبدیل کردن به دانشگاه، ساختمون ما بیمارستان بوده تبدیل کردن به دانشگاه، یه ذره فاصله داره از وسط شهر. منم دیگه 4 ماه از درسم بیشتر نمونده دیگه، حالا ببینیم بعدش چی پیش میاد. الانم دیگه کلاسم تموم شده بود، ویدیو گرفتم، گشنم شده، یه پروتئین بار بخورم و برم سمت خونه. این شهر واقعا خیلی زیباست و آرامش داره. کسی نمیشناستش اگر هلند زندگی نکنه، اسمش اصلا آشنا نیست. خب تلفظش هم سخته، من اینجا می نویسم اسمشو، ولی شهر مهمیه چون مرکز یه استانه، ولی خب تو بخش توریستی نیستش، به سمت آمستردام نیستش، به سمت شرق هلند، سمت آلمانه. حالا خیلی کار به آلمان نداریم مثلا، چرا گفتم آلمان، ولی به هر حال به سمت توریستی و آمستردام و اینا نیستش. به خاطر همین بیشتر کسایی که اینجا هن داچن. حالا این شهر به طور خاص دانشجویی هم هست، چون مدرسه و دانشگاه زیاد داره، اینترنشنال و توریست اصلا نیست در واقع. خیلی شهر قشنگی، هر کسی هم که تازه باهاش آشنا میشه و میاد همه خوششون میاد. ولی حالا الان نمیخوام تو این ویدیو راجع به این شهر صحبت کنم و نمیخوام محتواها رو قاطی کنم، ولی خواستم خیلی کوتاه هم راجع به اینجا بگم. دوباره ممنونم ازتون که کانال منو سابسکرایب میکنین، ویدیوامو نگاه میکنین و لایک میکنین، و اگه دوست دارین برای بقیه میفرستین. هر نظری، پیشنهادی، سوالی، چیزی دارید هم بپرسید حتما توی کامنت ها، تا جایی که بتونم جواب میدم. دارم نگاه کنید، باز دوباره یه مدرسه مهد کودکم اینجاست، خیلی بامزه است، بچهای کوچولو کوچولو.
قربونتون برم دیگه. مرسی، تا ویدیوی بعدی، خدافظ.